خداوند در قرآن کریم میفرماد لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم و کان الله سمیعا علیما. خداوند متعال لا يحب الله، خداوند متعال دوست ندارد. خداوند متعال چرا دوست ندارد؟ کلام بد، کلام زشت را که انسان به صدای بلند بگوید دوست ندارد. الا من ظلم، مگر از مظلوم، از کسی که بر او ظلم شده، بر او ستم شده، خدا از او دوست دارد، او حق دارد مظلوم به ظالم حرف بد بگوید و حرف زشت بگوید و با صدای بلند بگوید. لذا برادر عزیز من، این که انسان در یک برابر یک قاتل، یک جنایتکار، مثلا یک کسی آمده خانم شما را مثلا کتک زده، فرزند شما را هم سر بریده، شما او به ایشان به احترامی نشود، به ایشان این حرف را هر کسی بگوید شما به دهنش لعنت میکنید، میگی انسان نافهم نادان شما کجا آمدی این حرف را میزنی. این که آدم بی احترامی نکند به انسانهای شریف،